دوستان عزیز السلام علیکم. 9 می سال 2026 نوحه قبادیان قرار داریم در نهالستانی ما گروه انگور و باغ. امسال من هم خیلی بادام ها را ما در زمین شناندیم و لایق گفتنی برادر بادام زکات کدگی هست یک 10,000 دانه. افسوس 10,000 دانه نمیتونیم برآورده چون که روباه خورد دانه را بسیار. برای آنکه این کاری ما درآمدناک شود ما باید گکتار 3 4 5 6 10 گکتار شنانیم تا همه نهال ها و با تراکتور کار کنیم، چون که با اینقدر آدمانی که میبرید کار میکنید و در روز 650 و 200 سومانی میتید این درآمدناک نیست. لیکن از سبب ناچاری به این کار دست ایستادیم. خیلی به خطاگی راه میدیم. سالهای آینده پول که شد ما این را اصلاح میکنیم. آب دریای کوفرنان نهایت لای است. آب دادن هم قنده است. بینید چقدر علف میبرد. اینجا آبی قطرگی برآوردن در کار. آبی قطرگی از دریا نمیشود چون که لای است. باید که آبی زیر زمینی زده برآورده آبی قطرگی موندن در کار که برای این یک 300,000 سومانی در کار. خیلی یکون کس اگر تیاد به پرچند 3 ساله بینی حضور میشد ده، لیکن خیلی آدم نیست. شوخی کردم. خیلی میدانم که هیچ کس نمیتید. به هر حال من هم خیلی چوبوقی دستی هست. این همش پول هست. روزی کاری قیمت هست. این نهال ها نهایت قیمت میفروشند. اگر که ما 4 5 گکتار 10 گکتار کنیم و تکنیک کار کنید اون وقت نهال ارزان میشود. حاضر بینید من همین همش بادام هست. دیدید تو پایان بادام است. فکر نمیدونم اینجا 1000 دانه هست یا نیست. ممکن باشد. اینقدر علف میروید. بینید وقتی که آب میتید آبی جویواری اینقدر علف میروید. این علف رو نیست کردن نهایت دشوار است. خیر و هش رو کفته یافته استودایم. حالی امسال نه سال آینده که میابیم اینها رو با زهر خیمیک آدمش رو کشتن در کار این علف رو تو مراقب نتید مخشوا کرده پول ندیم. من همدیران عزیز این است مهنتی ما. مهنتی سختی ما. هوا روزی کار رو از ساعت 4 سر کردیم چون که نیم روز در اینجا هوا الکی 35 گراد می شود. در اینجا کار کردن نمی شود. کار تا ساعت 9 10 می شود. همه می گریزد. سرش رو تگی سویه می برد. ما هم همین خیلی کار رو سر کردیم. من هم خیلی بادام ها را کلان کرده شدیم تا اینکه این بادام رو ما ماهی اوگوست پیوند کنیم. 26 27 کلان کرده 28 به صاحبش تیم. یعنی برای این بادام رو ما با فروش بردن 3 سال زحمت میکشیم. 3 سال پول داده کار کرده پیوند کرده این رو کلان میکنیم. این رو برای آن من گفته شده که دونید که قدری نهال چقدر است که ما باید 3 سال این رو کلان کرده بعد با فروش براریم. انا همدیران عزیز این عروسک ها بادام های تلخک می باشد. بالا این دو بادام تلخک ما بادام های درخواست کردگی لایق رو میزنیم. بادام های بهترین رو پیوند کرده میدیم. همدیران عزیز با کسی معقول شده باشه یک لایک موند. خدا میگم که کارهای ما برای ریختن گرده. خدا با ما سلامتی داده. ما با این 15 سال ده صاحب یگان پلانتاسیا شویم و با فرزندان و نبیره ها پلانتاسیا مونیم تا اینکه آنها دوامی کاری ما را دوام دهند. همدیران عزیز در پناه خدا باشید. خدا نگهبان شما.